به قسمت 4 از سری برنامه تلویزیون پارسیش. توی این برنامه می‌خوایم در مورد اینستاگرام و باک‌های امنیتی، همچنین در مورد کنفرانس هفته گذشته مایکروسافت و لنوو anypen بگیم براتون. همچنین در مورد نوا کودک پک که یک نرم افزار کاربردی برای ویندوز هستش و تلگرام که یک اپلیکیشن قوی و امن هستش واسهتون بگیم. پس با ما همراه باشید. اینستاگرام اونقدر هم که شما فکر میکنید حریم خصوصیتون رو حفظ نمیکنه. تا همین هفته گذشته میلیون ها عکس کاربران این صفحه اجتماعی میتونست با استفاده از URL عکس‌ها در اختیار عموم مردم قرار بگیره که البته تیم اینستاگرام با ایجاد پچ‌های امنیتی این مشکل رو برطرف کردش. البته اینو باید واسهتون بگم که اگر شما از طریق توییتر یا فیسبوک عکس خصوصیتون رو به اشتراک میذاشتید، URL عکس مورد نظر شما در اختیار عموم مردم قرار میگرفته. اما اینم باید واسهتون بگم که این مشکل فقط توی وبسایت اینستاگرام وجود داشته و توی نسخه های iOS و اندروید این آسیب پذیری وجود نداشتش. برای اینکه از قلم برای تبلت هامون استفاده بکنیم دو راه بیشتر نداریم. راه اولین هستش که هزینه خیلی زیادی رو بدیم و یه تبلت با قلم بگیرید و یا اینکه راه دومی هستش که چندین دلار بدیم و یه قلم خازنی بگیریم که این در حقیقت تقلیلی هستش از اثر انگشت و یه قلم خیلی حرفه‌ای محسوب نمیشه که البته لنوو اومده این بازی رو به نفع خودش تغییر داده. تکنولوژی جدید anypen به ما این اجازه رو میده تا با هر وسیله گرافیتی و یا فلزی اقدام به نوشتن روی تبلت کنیم. در این تکنولوژی از شیشه تقویت شده‌ای که گوریلا گلاس نیست استفاده میشه، چون لازمه که این شیشه از خط و خشی که قرار توسط قلم خودکار روش ایجاد بشه جلوگیری بکنه که گوریلا گلاس از عهده این کار بر نمیاد. بهترین بخش این تکنولوژی اینه که علیرغم توانایی در جلوگیری از خط و خش، قابلیت لمسی بسیار خوب تبلت رو حفظ میکنه. لنوو برای اینکه اثبات بکنه فناوری جدیدش در برابر هر شیء تیزی مقاومه، مجموعه از ابزارهای تیز برای تست تو غرفه CS 2015 خودش قرار داده بود. در تستایی که با پیچ‌گوشتی انجام شد ثابت شد که هیچ آسیبی به صفحه نمایش وارد نمیشه. در تست بعدی از مداد خودکار استفاده شد که حتی جوهر خودکار و یا گرد کربن مداد روی این صفحه مشاهده نشد. تبلت یوگا دو اولین تبلتی هستش که از این تکنولوژی استفاده میکنه و ما امیدواریم که این آخریش نباشه و لنوو که سایر محصولاتش به صورت آپشنال از این تکنولوژی استفاده بکنه. استفاده از این صفحه با چنین قدرتی تنها با $20 میتونه تکنولوژی anypen رو از تکنولوژی گوریلا گلاس جلو بزنه. در هفته که گذشت مایکروسافت ویندوز 10 رو برای کامپیوترهای شخصی، تبلت‌ها و همچنین گوشی‌های هوشمند معرفی کرد. همچنین به تمام حدس و گمان‌ها پایان داد و اسپارتان را به عنوان مرورگر پیش‌فرضش در نظر گرفتش و همچنین برخلاف گذشته امکان آپگرید رایگانش برای کاربرای ویندوز 7 تا 8 تا 1 سال امکان پذیره. اما کار اینجا تموم نشد. مایکروسافت ویندوز جدید هولوگرافیک رو به همراه هدست هولولنز معرفی کرد. شما تصور بکنید که یه عینک هولولنز برای چشماتون هستش که تصاویر ویژه‌ای رو می‌بینید و همچنین برای صوت‌های هولوگرام هم یه سیستم صوتی جدیدی تعبیه شد. خیلی وقتا برامون پیش اومده که برای تماشای فیلمی که از اینترنت دانلود کردیم به مشکل بخوریم. دلیل اصلیش هم اینه که مدیا پلیر پیش‌فرض ویندوز از خیلی از فرمت‌های صوتی و تصویری پشتیبانی نمی‌کنه و برای اجرای این فایل‌ها ما نیاز داریم که یه نرم افزارهای جانبی نصب کنیم. اگه بخوایم دقیق‌تر بررسی کنیم، ویندوز کودک مخصوص این فرمت‌ها رو نداره. کودک مخفف کمپرسور و دیکمپرسوره که فایل‌ها رو موقع دانلود فشرده می‌کنه و وقتی بخوایم اونها رو اجرا کنیم از فشردگی خارج می‌کنه. K Lite Codec Pack مجموعه از کودک‌های لازم برای اجرای انواع فایل‌های صوتی و تصویریه که با نصب این پکیج میتونیم اکثر فرمت‌های صوتی و تصویری رو اجرا کنیم. همچنین این نرم افزار ما رو بی‌نیاز می‌کنه از نصب بقیه نرم افزارهایی مثل پاور دیویدی، جت آیدی و ریل پلیر و حتی کویک تایم و با همون مدیا پلیر خاص ویندوزمون میتونیم همه اینا رو اجرا کنیم. برای نصب این برنامه بهتون پیشنهاد می‌کنم یه سری به سایت آسان دانلود بزنید. بعد از اینکه شنود و تجسس سازمان جاسوسی آمریکا NSA تقریبا در همه حوزه‌های ارتباطی افشا شد، نسل جدیدی از اپلیکیشن‌ها روی کار اومدن که قابلیت برجسته‌شون امنیت و رمزنگاری بالاشونه. اپلیکیشن چت تلگرام یکی از تازه واردهای این حوزه است که خدمات ارتباطی غیرقابل شنود ارائه میکنه که علاوه بر رمزنگاری و قابلیت چت مستقیم بدون دخالت هیچ سروری، سرعت تحویل پیام بالایی داره. تلگرام یه اپلیکیشن چت ساده است که قابلیت اکثر چت‌ها مثل شیک لک‌ها، چت گروهی و سینک شدن با شبکه‌های اجتماعی دیگر رو داره.
در حال حاضر برخلاف اپلیکیشن‌های موجود در این حوزه، تلگرام از ارتباط صوتی و تصویری پشتیبانی نمی‌کنه. یکی از مسئولین اون ادعا کرده به کسی که بتونه رمزنگاری تلگرام رو بشکنه $200,000 جایزه میده. در واقع این نشون دهنده اطمینان بالای مسئولینش به الگوریتم رمزنگاریه که برای محرمانه نگه داشتن مکالمات کاربران طراحی شده. موقعی که توی تلگرام پیامی رو ارسال می‌کنید، اپلیکیشن به طور خودکار نزدیکترین راه و سرور رو برای ارسال پیام شما سرچ می‌کنه. متمرکز نبودن سرورها علاوه بر افزایش سرعت، موجب افزایش امنیت هم میشه. اما قابلیت‌های امنیتی تلگرام به همینجا محدود نمیشه. همونطور که قبلا گفتیم، شما میتونید بدون دخالت هیچ سروری با دوستاتون چت کنید. در نتیجه هیچ ردی از شما و گفتگوهاتون توی سرورهای تلگرام باقی نمیمونه. همچنین میتونید توی تنظیمات زمانسنجی تعیین کنید که بعد از این مدت مشخص پیام‌های شما از دستگاه دریافت کننده به طور خودکار حذف شه و خیالتون راحت باشه که هیچ اثری از ارتباط شما باقی نمونده. رویداد لین استارتاپ ماشین تهران خوش آمدید. من سمانه نصیحتکن دبیر اجرایی رویداد هستم. توی کارگاه لین استارتاپ ماشین که یک ورکشاپ 3 روزه هست، ما دوره هم جمع میشیم که اعتبار سنجی و مشتری سازی رو در اساس متدولوژی لین استارتاپ یاد بگیریم. سلام، من کنیم زاده هستم، نماینده لین استارتاپ ماشین. الان توی دومین لین استارتاپ ماشین تهران هستیم. لین استارتاپ ماشین یک رویداد 3 روزه هست که توی این رویداد ما تلاش میکنیم با استفاده از آموزه‌های متد استارتاپ ناب یا همون لین استارتاپ ایده هامون رو اعتبار سنجی بکنیم، از ساختمون بیرون بزنیم، با مشتریانمون صحبت بکنیم و در واقع بخش‌های مشتریان، مسائلشون و راه‌حل‌های پیشنهادیمون رو بررسی بکنیم که درست هست یا خیر. و نهایتاً با استفاده از بازخوردایی که از مشتریان می‌گیریم بتونیم ایده‌مون رو در واقع پخته‌تر بکنیم و قابل انجام و عملی‌تر. ما در این رویداد علاوه بر اینکه از آموزه‌های متد استارتاپ ناب استفاده می‌کنیم، از ابزار خاص این رویداد که در واقع تخته آزمایشی اکسپریمنت بورد هست استفاده می‌کنیم. اکسپریمنت بورد همونطور که ملاحظه می‌کنید تخته‌ای است برای در واقع مستند کردن و اعتبار سنجی فرضیات افراد. شرکت کنندگان توی این تخته فرضیات مربوط به مشتریانشون، فرضیات مربوط به راه حلشون و فرضیات مربوط به مسئلهشون رو در واقع مستند میکنن و در گام‌های بعد از ساختمون بیرون میزنن، میرن با مشتریانشون رو در رو صحبت میکنن، از آموزه هایی که در واقع و فیدبک هایی که از مشتریان میگیرن سعی میکنن که این بورد رو کاملتر بکنن و ایدهشون رو به مرور پخته‌تر و قابل دفاع تر بکنن. ممنون. هر ساله بیل گیتس به همراه همسرش ملیندا نامه‌ای از تلاش‌های بشردوستانه‌شون و تغییراتی که امیدوارن در دنیا رخ بده منتشر می‌کنن. امسال محتوای این نامه در مورد وضعیت اقشار ضعیف‌تر جامعه به وسیله تکنولوژی بود. به خصوص تغییرهای عمده و تاثیرگذاری که در عرصه‌های مختلفی مثل بانکداری، کشاورزی، سلامت و آموزش در 15 سال آینده اتفاق خواهد افتاد. توجه شما رو به مسابقه اختصاصی ورج با بیل گیتس جلب می‌کنم. It's kind of a special year because the foundation's now 15 years old, and also this year we have the UN looking at the Millennium Development Goals, which were the World Progress from 1990 to 2015, and adopting the next 15 years of goals. So what can we get done by 2030? So we pick health, education, farming and banking and say, we think some very dramatic things can happen. In fact, we go as far as to say we bet that life for the poorest will improve more in this 15-year period than it ever has before.
Gates' vision for banking and finance is perhaps his most idealistic. He believes mobile payments and microtransactions will allow the world's poor more and better access to financial institutions and credit systems, even if problems like regulation and technology lock-in aren't fully solved. Part of it is that the fixed cost of ATM machines and bank tellers and all that means that small transactions are money losing in the old system. There's just too much labor, too much paperwork, too much physical activity. In the new digital realm, where we take and build a debit card equivalent that's just your cell phone, as we've seen in a few pioneering countries like Kenya with a system called M-Pesa, or talk about the Bangladesh B-Cash, that's a newer one, but that's catching on pretty quickly. There, even 50-cent type transactions, you can have an under 2% fee. And so it starts to be economic to bank the very poorest, not with branches or ATMs, but simply with the cell phone. And so now all these benefits of, okay, I'm a farmer, when I sell my crop, help me to set aside enough for next year's seed and fertilizer, or my kids going to school, help me do the set aside so I won't be surprised when those fee requests come in. That is going to be delivered through that digital infrastructure. و اما اگه دوست داشتید این ویدیو رو به طور کامل ببینید، یه سر به یوتیوب ورج بزنید. هوشمند تبلت مایک و بخط به گذشته کنه از من انتقاد کردن.